نازی مشت تو بیار حسین به طرفدارت سلام کن. سلام. چه ویوه بدی. معرفی نکرده بودم. بگو. مهرابه. چند سال؟ 26 از آقا ما داریم میریم اسم شهر فرایبورگ این بغیسگاو. همین که این گفت. من فقط فرایبورگ اولشو یادم میمونه. هم فرایبورگ میگن همه. آره. ما داریم خیلی سریع فورس ماژور یه روزه 5 ساعت با ما فاصله داره. همه دارن منو همراهی میکنن بریم خونه ببینیم. آره حالا شاید بتونم ویدیو بگیرم اینفورمیشن خونه بدم بهتون در جنوب آلمان. شاید اصلا خونه رو با هم بتونیم. ببین این شهره که داریم میریم اگه اشتباه میکنم درستم کن. مرزی ترین شهر به سوئیس دیگه. این ته آلمانه دیگه. از اون ور دیگه میفته تو سوئیس. شیده چند دقیقه دیگه ویدیو کال شروع میشه. اگه اشتباه نکنم فرایبورگ هم یه ذره کوهموخ داره، یه ذره لذت ببریم دیگه نه؟ چون همه آلمان اینجوری صافه. آره واقعا کوهش یه 2 تا کوه اونجا داریم. آره بعد دیگه مامان مهرابان برامون کلی خوراکی و اینا آورده. ما قشنگ برای 5 ساعت نزدیک 50 کیلو خوراکی آوردیم. میگه همین شما هم با خودمون میبریم. این که داشته باشیم. ما وسط راه پیاده شدیم پمپ بنزین بریم جیش کنیم و یه چیزی بخوریم و اینا. اومدیم اینجا. چیز ساندویچ هم میخوای بگیری؟ از اینا بچه کافی نمیخوایم بگیری؟ آخ کافی چرا؟ من کافی از این بگیریم. یه اسپرسو واسه من بگیری بیته. آره من همشون اسپرسو دارن. خب میتونی هایس شاکلت بگیری. چرا گرون میده 4 یورو؟ چه خبره؟ داریم یخ میزنیم. رفتیم دستشویی آب خریدیم. گزارش آب خریدیم. قیمت بنزین هم نشون بده که جماعت از ایران لذت ببرن. یه نشون بدین ببینید بنزین 2.25. خب البته واقعا همون اکتان 98 که راست میگن مثل ایران دروغ میگن. آروم بله آروم بابا. ببخش اینجا آروم میریم آروم اوی تایم دادیم. عرضم خدمت شما که 2.25 لیتری خب میشه 100,000 تومان لیتر. خب 100,000 تومان لیتری. الان ماشین تو چقدر میگیره؟ ماشین اصلا خدمت شما که بگو 40-50 لیتر میگیره. خب 50 ضرب داره 100,000 تومان 5 میلیون تومان. یه باک. آره بعد بگین ایران گرونی. ولی خب بنزین اینجا نمیشه اصلا با ایران. آره مثلا ایران اتفاقا 95 اینجا 98 اکتانش. سرده آقا. خیلی سرده. دیگه توی پمپ بنزین و اینا یه سری سوپرمارکت هم هست که اینجوری وای میسن دستشویی و نمیدونم چیزی که بخوای بخری و اینا هم که راننده کامیونا که شب باید اینجا وایسن نمیتونن حرکت کنن. خب ما پیاده شدیم در من با چه جرأتی خیلی کمی میخوام قشنگ سردم شه. نمیدونم بیمارم. بچه ها دارن بنزین میزنن. مهو بگی. مهو گرفتم. بیا با هم مهو بگیریم. مه در بک گراوندمون. نسم داره میلرزه. سرده یخ زدم. حسین چقدر داری پول بنزین میدی؟ حساب کن میگه تا الان 28 لیتر رفته 52 یورو 5 2 میلیون 500 تا الان همه کامنت میزنن که ولی ایران صادر کننده. اوه چی شد دستت خورد؟ تموم شد. چقدر از ما بهتر میبینه دوربینه. حتی اینقدر نور نیست. خب شده دوربین نگاه کن برون. این ولاگرم ببین چقدر این پشت دوربین همینقدر بی چیزا بی انرژیه. بعد که دوربین روشن میشه سلام بچه‌ها
یواشکی نگاه کن. انرژی داشتن. بناس همیشه انرژی داره. آره دیدی تبلیغ کرد ازم. مهرابه بچه ها من این سوال همیشه میپرسم ها، از ایران بیان آلمان یا نیان؟ من چه میدونم. اینم یه جوابه. خب نه الان فکر کن که مثلا از این خانم میخوایم پند و اندرز بگیریم، خب بریم آلمان یا نریم آلمان؟ شما بگو با چه کار کنم؟ آره کلا هر جا هستید برید از اونجا. این اصلا اینجا بد نیست. یه دنیای دیگه است. ببین به کجا مهم نیست، از کجا مهم. بچه ها رسیدیم مبارکه. داریم پیاده میشیم بریم سمت خونه. آقا از اینجا اومدیم اینجا خونهش این شکلیه. بذار برم روم تور بدم. خب این دستشویی خوبه تمیزه ولی جاش تمیزه ها. اینم اتاقش. اینجا کجاست؟ اینم اون یکی اتاقش. اونجا درش قفله نمیتونیم بریم. اینم عکسایی که رفته مسافرت زده به دیوار. Look forward and trust Allah. اوه مسلمونه. بچه ما اینجا رو واسه یه شب 130 یورو 130 یورو گرفت. آره از ایر بی ام بی گرفتیم همین دیگه. به نظرت این ویدیو چقدر ویو میگیره؟ نمیدونم بچه ها ما رو دوست ندارن. بچه ها چرا سابسکرایب رو نمیزنیم؟ چرا داری از این قیافه های من توجه کردم قیافه خودم نمیگیرم. من برداشتم که خود اسلام سلام من از شما دیگه نمیگیرم. سیاه و بعد توشم سیاه. آره ولی اولین فکرش اینه که رنگشو میخوری به هر غذایی که میخوری. چرا بابا نگاه تو نور بگیری جای دندونای اون یکی. ای کسا یارو خیلی بدگاه زده غذای نودله خیلی بیا یه عکس بگیریم. چیلینگ همه بگیم چی خب حالا تو دوست نداری به بچه ها بگی که داری دنبال خونه میگردی؟ چرا دارم دنبال خونه؟ هیچی من دارم دنبال خونه میگردم. میخواد از سمت دوسلدورف به جنوب آلمان فرایبورگ موو. آره میخوام بیام فرایبورگ. اینجا وقتی که میخواین خونه پیدا کنین اجاره کنین بیشترش از طریق یه سری اپلیکیشن هست. صدای منو اسم اپلیکیشن ها رو براتون مینویسم. بعد اینجا وقتی که میخواین اکانت پریمیوم بگیرین باید پول بدین. چقدر دادین؟ ماهی 29 یورو. کم 3 ماه یا 4 ماه. اگه یک ساله بردارم ماهی 12 یورو میشه. یه سازمانی میتونین بگیرین که مثل شفا که حالا اسم اونم مینویسم. اون اگه بگیرین صاحبخونه ها ببینن شما آدم خوش حسابی بودین شفاتون مثبت باشه شانستون خیلی بیشتر. بعد از اونم باید بیشتر وقتا آنلاین بشین تا خونه جدید میاد سریع بفرستید. یه متنی رو بعد بنویسی اطلاعات تو همه اینا رو تا چیه؟ پیشه این رو بذار تو ادیت باش. چرا؟ خب ندیدیم شدهش باشت یه لحظه بیارم خونه تنها ببخشید. من چیکار کردی؟ من خیلی خوبه دیگه شاید یه پسری گیر نکنه. بچه ها اگه کسی تو دوستان میشناسیم که خوشش میاد گیر به فرزنده قبول کنه به فرزنده قبول کنه داره بدونم ذهنشون پراکنده از میپره مثلا فیل کردنش یه چه دیگه خیلی باید هست نیازم نیست چی داداش افش نگیرم من فردا یه بار انداخت ولی بکنم شپشم بگیری آرزو با ادیت در میاره. یه قانون دیگه ای هم که اینجا وجود نداره اینه که قرارداده که نوشتی دیگه صاحبخونه نمیتونه بیرون بندازتت. آها آره پایان نداره. پایان نداره. تو ایران میگن که یه سال دیگه میری یا
اینجا می نویسن که تا یه سال دیگه نمیری یا میتونی اصلا فرض کنی چرخه بودن داستان آخه توی ایران تو هیچ محدودیتی نداریم از نظر قانونی که هر سال اجاره خونه رو بالا نبری، ولی اینجا نمیتونی هر سال اجاره نه محدودیت داریم، مثلا این درصدی داره. مثلا پیانو نمیتونی بخری تو ایران چون هر 12 ماه رفت. بعد آها پیانو رو من یه خاطره بگم، ما یه ارگ داشتیم از این ارگ اینقدر این مسخره ها. بعد یارو ما گفتم مثلا چقدر 5 تا میگه جابجا کنه، موقع جابجایی گفت 7 تومن مثلا، عددا دقیق دارم نیست. بعد گفتیم که چرا 2 تومن گرون شد، پیانو 2 تومن بیشتره. بعد ارگه رو ببین اینجوری میزنی زیر بغل آقا، پیانو حساب کرده. ما داریم یادگاری می‌نویسیم برای کسی، برای صابخونه و آدمای بعدی. همین؟ نه یه لحظه به دوستان نشون بده ببینید اینجوری می‌نویسن. مثلا می‌نویسن که مرسی ممنون ما رو دعوت کردیم. بعد اون یکی می‌نویسه که یکی خاطره بابا اینا ولشون کن، اینا وقت این نقاشی کشیده، بعد پیاز کشیده. اینو روی دستی ما می‌خوام نقاشی بکشم. آره نقاشی چقدر توپله بعد کشیدی، من خوشگل‌تر می‌دونستم. من آها توپله. اوکی آره خیلی خوب شد بس. آها بس میگه این قشنگ شد. بچه‌ها بابا اصلا حرفه‌ای. مرسی. خب بچه‌ها ما داریم میریم، تموم شد تفریحگاهمون. خونه‌مون از اینجا بود، اینم حیاطشه، به چرخش همین دیگه. صدای منم از دیشب گرفته، نمیدونم چرا این خروس شده صدا. بخوام قشنگ سردم شه، نمیدونم بیمارم. خب این اولین خونه‌شو بخواد بره ببینه. خوشحال. توی کوچه دیگه همین خیابون 8 بود. امروز چند تا خونه میخواد بره ببینه، 5-6 تا خونه میخواد بره ببینه. من چند تاشو میتونم باهاش برم، اگر که صابخونه اجازه بده یه ویدیو هم میگیرم. خب بچه ها دوستمون دعوتنامه‌اش گرفت، قراردادش گرفت، یعنی یه روزه اومدیم به قصد دیدن 5 تا خونه. اولی رو رفتید، الان بهش زنگ زد گفت بیا قرارداد امضا کن. برنامه این بودش که 5 تا ببینیم، بعد من مثلا تو این 1-2 هفته باهاشون در ارتباط بمونم تا یکیشون اوکی رو بدن بالاخره و بعدش چیز کنیم. مثلا من دوباره 2 هفته بعد برگردم که حداقل یکیشو دیگه امضا کنم. ما از این 5 تا 2 تاشو دیدیم، تو راه این بودیم که بریم سومی رو ببینیم که اولی زنگ زد گفت قرارداد آماده است اگه می‌خوای بیای امضا کنی و خیلی هم ارزون، نزدیک به شرکت. عالی بود. دستم داره میلرزه. بام فرایبورگ. صدای من حرف نزنم سنگین‌ترم. خب الان کجا این چی شده؟ این برمیگردیم دیگه. آره اومدیم بالای کوه. خیلی رندوم خونه رو هم گرفتیم. هر کی میگه که خونه پیدا کردن سخته داره اشتباه میگه دیگه. دقیقاً همینطور. ما یک روزه خونه دیدیم گرفتیم. داکیومنتت باید آماده باشه. بله. نمیدونم خودت باید آدم خوبی باشی. بله. ولی اینجا خیلی خونه گرون‌تر از سمت دوسلدورف. خیلی گرون‌تره. آره خیلی گرون‌تره. اینجا خونه‌های 30-40 متری بالای 1000 یورو اجارهش، درسته؟ آره ولی اینی که گیر آورد خیلی خوبه قیمتش. این قیمتش مناسب بود. آره دیگه اومدیم یه جا بالای کوه. بامم که بهتون نشون دادیم. اینجا یه رستوران بود که نشون دادم. آره اگه خواستین عروسی بکنین بیاین اینجا. گرفتم جیش کردم اینجا. آره.